سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم به کانال لایف ترید هاب. خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. امروز دوشنبه 15 دسامبر 2025 هست. من حساب جدید پراپم رو تهیه کردم و امروز اولین جلسه لایف ترید حساب پراپ جدید هستش و خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. خب من اون مشکلاتی که پیش اومده بود رو حل کردم، سیستممو عوض کردم و الان دیگه آمادگی کامل داریم که بتونیم ان شاءالله حساب پراپ رو پاس بکنیم. خب بریم که من جزئیات حسابم بهتون نشون بدم و بریم برای تحلیل و بررسی مارکت تا ببینیم که امروز چه نتیجه‌ای رو میتونیم رقم بزنیم. با من همراه باشین. خب خدمتتون عرض شود که امروز اخبار خاصی منتشر نمیشه برای دلار و اینکه یه اخبار شاخص تولید امپایر بود که حالا به ضرر دلار هم بود، منتشر شده ساعت 3:30 به وقت بروکر. خب من بریم حساب پراپ رو جزئیاتش من عکس گرفتم براتون نشون بدم. خب این حساب جدید پراپ من هست. خدمت شما عرض شود که بالانس اولیه‌اش 5K، نوع سرویس یعنی همون مرحله هاش که تک مرحله دیگه اینجا نوشته چالش تک مرحله. شماره حسابم اینه که حالا توی متا تریدر بهتون نشون میدم. حضورتون عرض شود که تاریخ شروعش هم تازه تهیهش کردم، دیروز اینو من تهیه کردم و تاریخ پایانم دیگه آن لیمیتد دیگه، فعلا تاریخ خاصی نداره. حضورتون عرض شود که اینجا بالانس، اینجا هم که سودیه که یعنی هر چی سود و ضرر که بکنم اینجا نشون میده. ایکویتی هم که اینجا نشون میده و روزهای معاملاتی. این حالا بیوگرافی کلی حساب پراپ منه که شماره حسابش هم همینه دیگه 293834 که من خدمتتون عرض شود که توی متا تریدر هم بهتون نشون بدم. شما کلا حسابتون رو که میخواین ببینین جزئیاتشو توی همین قسمت ویو که بزنین، نویگیتور رو که بیارین اینجا اکانت هست، اکانت رو که بزنین اینجا بروکرتون و مشخصاتتون رو میده. میلاد سرفراز 293834 همون شماره حسابی که اونجا بوده. خب اینم حساب پراپ من که ایشالله بتونیم که پاسش بکنیم و بریم برای تحلیل. خب اخبار رو که دیدیم خدمتتون عرض شد اخبار خاصی نداشتیم. بله اینجا که رئیس بانک مرکزی نیوزلنده که حالا راجع به نرخ بهره و ایناشون صحبت میکنه. چیز خاصی نداریم امروز، ولی در مجموع بذارید من این هفته رو یه بررسی بکنیم اخبارش رو. برای فردا فوق العاده روز پرخبر و خیلی پرنوسانی رو داریم که حضورتون عرض شود که فردا اخبار NFP هم منتشر میشه ساعت 3:30 به وقت بروکر که خدمتتون عرض شود که پیش بینی ها خیلی رقم پایینی هم هستش، به ضرر دلار هست دیگه. حالا اگر بخواد این پیش بینی درست باشه دلار یه ریزش خیلی زیادی رو میکنه و همینطور داو جونز و شاخص های نوسان خیلی شدیدی رو خواهند داشت. حضورتون عرض شود که خیلی اخبارهای مهمی رو فردا داریم. فردا نرخ بیکاری منتشر میشه، اخبار PMI منتشر میشه. برای فردا خیلی اخبار شلوغی داریم. خب بریم رو چارت تا ببینیم که وضعیت بازار به چه صورته. بریم تایم البته هفتگیش هم یه نگاه بکنیم. ببینید تو تایم هفتگی کاملا بازار سعودیه دیگه. هفته پیشم که با یک کندل سعودی قدرتمند بسته شده و روند بلند مدت کاملا سعودیه دیگه. خب توی روزانه هم به همین شکل هستش. خب روند که کاملا سعودیه، ولی خب ما چون توی تایم 5 دقیقه و تایم پایین معامله میکنیم، نقاط مهمی که واسه ما خیلی مهمه یک سقف و کف روز قبله. این سقف و کف روز قبل که الان فعلا توی این رنج دیروز هست بازار و داره تو همینجا نوسان میکنه تایم روزانمون، ولی خب در مجموع سعودی هست دیگه. دیروز کامل بازار یه نزولی کرد اما امروز کندلش رو کامل داره میپوشونه. البته یه 70-80% رو پوشونده
تا ببینیم که قیمت بخواد چیکار بکنه. خب بریم تایم 4 ساعته ببینیم که تایم 4 ساعته چی داریم. خب تایم 4 ساعته هم توی اصلاح بودیم که حدوداً 50% این لگ رو اصلاح کرد دیگه قیمت، و از همین 50%ش دوباره یه روند خیلی قدرتمندی نیست. میبینین یه روند خیلی آرومی داره توی تایم 4 ساعته، چون الان داخل این FVG هم هستیم. این قدرتش میتونه زیاد باشه این FVG، و اینکه از آخرین سقفی که گذشته نکنین دوباره این اصلاح اومده به این آخرین سقفی که با قدرت شکونده بود و از همینجا دوباره صعود کرده. میگم حدود 50% این لگ رو حرکت کرده و این داخل این FVG بوده، دقیقا وسط حد وسط این FVG هم بوده. میبینین نکنین تا وسط این FVG اومده، چه FVG قلوری هم هستش اینجا. خب الان توی این FVG نزولی هست قیمت که توی چند تا کندل داره ریز ریز میره بالا که اینو ردش بکنه. احتمال داره که به این سقف بخواد برسه. خب در واقع الان این سقف مهمی هست برای ما و فعلا توی دل این لگ هستش. بخوایم این لگ هم در نظر بگیریم اینجا کفش باشه. الان داخل این لگ هستیم. بذار من اینم برش دارم. خب بریم تایم 1 ساعته که خیلی تایم مهمی هست، ببینیم که الان قیمت تو چه وضعیتیه تو تایم 1 ساعته. خب توی تایم 1 ساعته یه صعود خیلی قدرتمند داشتیم که اصلاح کرده. الان داخل این لگیم. خب در حال حاضر قیمت توی کانالیه دیگه، توی یک کانالی داره حرکت میکنه و این کانال هم داره یه مقدار فشرده میشه. خب توی کانالی هست قیمت. خب بریم ببینیم تایم 15 دقیقه چی داریم. خب توی تایم 15 دقیقه یه چند تا نکته هستش. ببینید ما اینجا یه ریجکشن بلاک داریم. خب ما اینجا یه ریجکشن بلاک داریم که من ویدیوی ریجکشن بلاک هم تازه منتشر کردم، لینکشو میذارم براتون ببینید و تشخیص ریجکشن بلاک و مدل استفادهش رو ببینید که توی ویدیو کاملا توضیح دادم. اینجا الان این یه ریجکشن بلاک خیلی معتبر هم هستش به نظرم و قیمت احتمال اینکه بخواد به این سطح برسه، به این محدوده برسه و ریزش بکنه هست و اینکه میبینید که با چه نوسان خیلی کمی هم داره میره بالا و دقیقا داره این زیر نقدینگی تولید میکنه قیمت. ببینید اینجا داره نقدینگی ایجاد میکنه، همینطور اینجا نقدینگی داره. اینا همش نقدینگیه که قیمت رو میتونه ترغیب بکنه که با فشار زیاد ریزش بکنه و احتمال داره که به اندازه همین لگ یه لگ دیگه اینجا بزنه. این اوردر بلاک هم اوردر بلاک معتبری بوده که به حد وسط این اوردر بلاک رسیده و اینجا ریجکشن بلاک هستش. میبینید که یه بار چقدر قشنگ اینجا برگشت خورده، یه ریجکشن بلاک تشکیل داده و تو برگشتش خیلی شیک عکس العمل نشون داده. الان در واقع توی این محدوده هستیم دیگه. خب من به سبک ریجکشن بلاک معامله نمی کنم. من بیشتر ستاپی که دارم روی نقدینگی های کف و سقف ها هستش، اما ستاپ اوردر بلاک خیلی معتبر هست، ستاپ ریجکشن بلاک خیلی معتبره. اینا رو میتونید بک تست بگیرید و استفاده بکنید دیگه ازشون. خب حدوداً یه 6 دقیقه دیگه بازار باز میشه. خب ما بریم که تایم 5 دقیقه‌مون رو بررسی بکنیم که ببینیم کجاها میتونه برای ما مهم باشه. ببینید اینجا خود اینجا هم یه ریجکشن بلاک میتونه باشه. میبینید با چه قدرتی ریزش کرده. حضورتون عرض شد که من خب توی سقف ها اون
یعنی اگر این ریجکشن بلاک در نظر بگیریم، من اون حد بالای بالاشو، یعنی جایی که کم ریسک ترین هست رو در نظر میگیرم. اینجا میشه که در نظر گرفته بشه و عکس العمل خوبی هم بده، ولی خب هرچی پایین تر باشین پر ریسک تره دیگه. ببینید اینجا معاملات پر ریسک، اینجا ریسکش کمتره حد وسط ریجکشن بلاک، و اون بالای بالاش دیگه کم ریسک ترین نشه دیگه. در مجموع ریسک که داره، ولی خب کم ریسک و پر ریسکش به این صورت مشخص میشه. خب این کف رو هم مشخص میکنم. کف مهمی میتونه باشه برای من که کفای مساوی داره. ببینید اینجا از این کلا زیر این کف خیلی نقدینگی تر و تمیزی هستش. اینجا نقدینگی خیلی خوبی داره. حضورتون عرض شود که اینجا هم که کف روزمونه اصلا کلا دیگه، یعنی شروع روزمون که باز شد این کف رو تشکیل داد و الان این سطوحیه که واسه من مهم هستش. خب ما منتظر میمونیم که ببینیم بازار میخواد چه عکس العملی نشون بده. 3 دقیقه دیگه بازار باز میشه و منتظر هستیم تا ببینیم که ریاکتش به این نقاط ما چی میتونه باشه. اینجا سقف‌های مساوی داریم ما که نقدینگی بالاش وجود داره و میتونه مهم باشه. اگر این سقف رو رد بکنه به اینجا احتمال خیلی زیاد میرسه، ولی اگر زورش نرسه، ببینید اینجا الان یه دونه اوردر بلاک خیلی معتبر داریم که یه بار بهش عکس العمل نشون داده و احتمال داره که دوباره عکس العمل نشون بده و یه ریزشی داشته باشیم اگر بخواد که با سرعت بره بالا. و اینکه اخبار NFP هم میتونه یه تاثیراتی بذاره روی نوسانات بازار. 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. بازار 10 ثانیه 9 8 به آخر سال میلادی هم داریم نزدیک میشیم. این نقدینگی اینجا الان جمع شده. این محدوده میتونه محدوده مهمی باشه. خب منتظر میمونیم ببینیم چه عکس العملی نشون میده بازار. میتونه خیلی سریع بیاد استاپ ما رو بزنه و میتونه خیلی سریع هم بره TP ما رو بده. ببینیم اولین روز لایف ترید ما به چه صورت به پایان میرسونیم. خب تایم 15 دقیقه همون هم الان توی این نقطه مووینگ اوریجمون هست. تارگتمون جای خوبیه، دقیقاً روی سقفه که اگر بخواد که بره بالا اینجا رو دیگه راحت میبینه، ولی خب اگر اینجا رو بتونه رد بکنه، بله خیلی پرقدرت میخواد بیاد پایین. نزول شدیده و میریم برای تاچ شدن استاپ. خیلی پرقدرت داره میاد که استاپ ما رو بزنه و بله اولین معامله با ضرر مواجه شد. خب من این سطح مشخص کرده بودم، نسبت به نقدینگی زیر این وارد شدم و بعد دید که بازار میخواد چه عکس العملی نشون بده. خب ثبت میکنیم، موارد رو ثبت میکنم طبق معمول. احتمالش هست که بخواد بیاد این کفای مساوی رو ببینه روی این نقطه، ولی خب اینجام یه
محدوده مهمیه دیگه. باید دید که قیمت میخواد چیکار بکنه. خب توی 1 ساعت نقدینگی ها که من مشخص کردم و گفتم احتمال داره بیاد ببینه. خب ببینیم نسبت به این سطح چه عکس العملی نشون میده. من منتظر میشم کف و نقدینگیشو بزنه بعد وارد بشم. فعلا هنوز نزده. ببینیم مثلا چه عکس العملی میخواد نشون بده. اگه سریع ریجکت بشه میشه که وارد پوزیشن بشیم. کامل نزد نقدینگی رو. احتمال داره اینجا ما رو جا بذاره و به حرکتش ادامه بده. باید دید که چه عکس العملی میخواد نشون بده. منتظر میمونیم این کندله بسته بشه. بازار خیلی تمایل داره که نزول بکنه، میبینین؟ ولی اینجا قیمت به این 48550 من فکر میکنم که اگر که بیاد یه عکس العمل خوبی نشون میده. البته اگر که بیاد منتظر میمونیم که ببینیم چجوری بسته میشه اینجا. اگر زیر این کف هم تثبیت بده میتونیم وارد یک معامله فروش بشیم، ولی چون اینجا نقدینگی داره احتمال داره که بیاد اگرم بخواد بریزه این نقدینگی رو برداره بیاد بالا، اینجاها رو هم تمیز کنه بعد بریزه اگر که بخواد بریزه. میگم چون اخبار NFT هم احتمالاً به ضرر دلار هست، تاثیرش هم خیلی میتونه روی شاخص ها زیاد باشه. احتمال داره که یه ریزش شدیدی بخوایم ببینیم حدودی. خب من این سقف رو مشخص میکنم چون این سقف مهمیه. از اینجا یه ریزش خوبی رو داشتیم و این نقدینگی ها رو برداشته و کف های قبلی رو جمع کرده و میتونه معتبر باشه. خب ببینیم که بازار به ما فرصت ورود میده. اولین دشت حساب پراب یه استاپ شد. الان این لگ برای من مهمه. این سقف و کف برای من مهم هستش. این نقدینگی رو بر نداشت بره بالا. خب لوی این کندل 48562 60. لوی این که پایین ترینه این هم 48561 60. این 562 60. خب نزده این کف رو، برای همین احتمالش هستش که بخواد دوباره بیاد پایین و اینجا یه عکس العملی داشته باشیم. خب ببینیم چی میشه دیگه. ما منتظر میمونیم. فعلا اولین دشت یه استاپ خوشگل بود، نوش جونمون. این نقدینگی اینجا رو مشخص کردیم. با زدن نقدینگی این زیر قیمت برگشت، یعنی تا اینجاها اومد برگشت که من وارد شدم. حضورتون عرض شود که اما قدرت زیاد بود و اومد استاپ منو زد. باید صبوری بکنیم ببینیم که فرصت بعدی رو چجوری به ما میده. خب این کندل تایمر 1 ساعته 15 دقیقه هم بیارم. این من تنظیماتشو خودم رنگش و اینا رو تنظیم کردم، برای همین میرم لود میکنم میام. خب بریم ببینیم که چیکار داره میکنه. قیمت احتمال داره که بخواد بیاد این کف رو بشکنه.
ببینیم ریاکت بازار به این کف چی میتونه باشه. اگر زیر این کف تثبیت بده خدمتون عرض شود که احتمال داره که این کف رو هم ببینه، کف روز رو ببینه، ولی اینجا خیلی نقدینگی هست. ببینیم اصلا میرسه به این کف، نقدینگیشو بر میداره. 17 دقیقه از باز شدن بازار گذشته. من اینجا وارد یه پوزیشن خرید دیگه میشم. ببینیم که چه عکس العملی نشون میده. این معامله آخر من هست و خیلی پرقدرت، بسیار پرقدرت. استاپ دوم ما هم خورد و این از معاملات امروز ما. اولین دشت حساب پراپ امروز 2 تا استاپ و ما امروز رو با ضرر به پایان میرسونیم و میپذیریم. طبق پلن بود و میپذیریم تا ببینیم که فردا چی پیش میاد. خب دیدید که من خیلی روی نقدینگی های کف حساب کرده بودم. گفتم نقدینگی رو که برداره صعود میکنه و احتمال داره سقف رو ببینه، ولی خب به حرف ما گوش نکرد، کار خودش کرد و بازار خیلی ریزشی بود. اینم به خاطر گفتم اخبار NFP چون به ضرر دلار هست و اخبار NFP خیلی تاثیر زیادی هم روی شاخص ها داره و چون اخبار اشتغال بخش غیر کشاورزی هست خیلی مرتبطه و خیلی نوسانات شدیدی توی شاخص ها ایجاد میکنه و چون به ضررش هم هست احتمالاً برای همون بازار ریزشی هستش. و حالا امروز اینجوری به پایان رسید دیگه. اولین روز حساب پراپ با 2 تا ضرر تا ببینیم که برای فردا خدا چی میخواد و ما میپذیریم دیگه. این ضرر رو میپذیریم. طبق پلن عمل کردم ولی خب جهت بازار رو اشتباه وارد شدم دیگه. میپذیرم تا ببینیم برای فردا چه اتفاقی میفته. خیلی ممنون که با من همراه بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.